سلام علیکم دوستان. قسمی که در تمنیل دیدین در این ویدیو برایتان نشان میدیم که چگونه چنین یک چینل آرت و یا بنر برای کانال یوتیوب خود بسازیم یا جور بکنیم. برای دانستن این پس لطفا تا آخر ویدیو ما را همراهی نمایین و اگر تا هنوز کانال ما را سابسکرایب ننمودین بالای دکمه سابسکرایب کلیک بکنین، کانال ما را سابسکرایب نمایین و در پهلوی آن زنگوله را همچنان فشار بدهید. بعدا دوستان برای ساختن آن از اپلیکیشن پیکسل لب استفاده میکنیم. این اپلیکیشن یا برنامه در گوشی در پلی استور گوشیتون موجود است. پلی استور گوشیتون رو باز بکنین. زمانی که باز کردین پیکسل لب نوشته بکنین، بعدا میاد در گوشیتون اینستال بکنین. وقتی که اینستال کردین بعد از او از اینجا میم بالای آن کلیک میکنیم دوستان باز شود. زمانی که باز شده قسم یک صفحه برای ما نشان داده می شود. در قسمت بالا بالای سه نقطه که دیده می شود کلیک میکنیم. در اینجا بالای گزینه ایمیج سایز کلیک میکنیم. بعدا در اینجا بالای گزینه کاستوم کلیک میکنیم و در قسمت پایین اینجا بالای گزینه یوتیوب چینل بنر کلیک میکنیم بالای آیکن چهارمگیش. بعدا در اینجا بالای گزینه اوکی کلیک میکنیم. بالای گزینه اوکی کلیک کردیم دوستان در اینجا یک متن دیده می شود. این را حذف میکنیم. زمانی که انتخاب باشه بعد از او در قسمت بالا بالای علامه حذف کلیک میکنیم و در اینجا بالای گزینه اوکی کلیک میکنیم حذف میشود. دوستان تمپلیت هایی را که من برای ساختن این بنر استفاده میکنم یا هر موادی را که برای ساختن این استفاده میکنم تمام آنها را لینک تمام آنها را در قسمت دیسکریپشن ویدیو میگذارم. از آنجا شما میتونین که دانلود بکنین و به همین قسمی که من میسازم شما هم بسازین. تمپلیتی را که من برای ساختن این بنر استفاده میکنم حال آن را میخوام که انتخاب بکنم. در قسمت بالا بالای علامه جمع یا پلاس کلیک میکنم و بعد از او در اینجا بالای گزینه فرام گالری کلیک میکنیم. زمانی که بالای آن کلیک کردیم اون گالری گوشی ما باز می شود. تمپلیت خود را اد میکنیم. تمپلیت در اینجا هست بالایش ما کلیک کردم. حال در قسمت پایین بالای گزینه تیک کلیک میکنیم. بالای گزینه تیک کلیک کردیم دوستان در اینجا اندازه این رو به اندازه بک‌گراند خود فول میکنیم. به این اندازه شب بزرگ با او اندازه انتخاب میکنیم. بله دوستان بعدا در قسمت بالا بالای این آیکن کلیک میکنیم و در اینجا بالای گزینه لاک کلیک میکنیم قفل میکنیم. بعدا باز دوباره در اینجا بالای این آیکن کلیک میکنیم. به خاطر قفل کردن که در جریان کار ما حرکت نکنه به سمت و سمت دوستان. حال میخوایم که نام یوتیوب چینل خود رو ما اد بکنیم. برای اینکه نام یوتیوب چینل خود رو اد بکنیم در قسمت بالا بالای علامه جمع یا پلاس کلیک میکنیم. بعدا در اینجا بالای گزینه تکست کلیک میکنیم. در اینجا بالای این آیکن که تکست دبل تاب میزنیم. این قسم بعدا باز می شود. در اینجا نام یوتیوب چینلتون رو شما نوشته بکنین. نام یوتیوب چینلتون هر چی که هست اون را در قسمت نوشته بکنین. زمانی که نوشته کردین بعدا دوستان بعدا در قسمت بالا بالای گزینه اوکی کلیک بکنین. بالای گزینه اوکی که کلیک کردیم دوستان در اینجا میبینین که اندازه فونتمون رو کمی خرد میکنیم. اندازه این رو کمی کوچک میکنیم و بعدا میخوایم که فونت آن رو تغییر بدهیم. برای تغییر فونت دوستان در اینجا بالای آیکن آی در قسمت کلیک میکنیم. بعدا در اینجا به این سمت میایم و در این سمت بالای گزینه یک گزینه به نام فونت است. بالای فونت کلیک میکنیم. در اینجا انواع و اقسام فونت ها است. در قسمت شما میتوانید انتخاب بکنین هر فونتی را که خواسته باشین. فونتی را که من میخوام استفاده بکنم در قسمت بالای مای فونت زمانی که من کلیک بکنم در اینجا هست به نام تارگت اکسپندد است. این فونت است دوستان. این فونت رو لینک فونت رو من در قسمت دیسکریپشن ویدیو میگذارم. از اونجا شما این فونت رو اگه خواسته باشین دانلود بکنین و اینستال بکنین. زمانی که دانلود کردین فونت رو در بعداً که خواستین اینستال بکنین پیکسل لب رو باز بکنین. در اینجا بالای گزینه این فولدر کلیک بکنین. بعداً شما فولدرتون رو پیدا بکنین. در قسمت فولدر فونت هست گالری موبایلتون باز می شود. فولدر فونت هست به نام تارگتیت است. بالای آن کلیک بکنین. بعدا در قسمت پایین بالای گزینه اد تو دایرکتوری کلیک بکنین. فونت در اینجا به انتخاب میشه و فونت ها در اینجا برایتون میاد. من بالای گزینه بالای فونت کلیک میکنم. بالای فونت بعد از او در قسمت پایین بالای گزینه اوکی کلیک میکنیم.
در اینجا می‌بینید که فونتمون این رقم شکل رو به خود گرفت. دوستان اگر فونت رو ما بیاریم در قسمت جابجا بکنیم، در اینجا می‌بینید که یک قسمت اون سفید است، در اینجا دیده نمی‌شود. می‌خوایم که یک قسمت نام چینل خود رو ما دیگر رنگ انتخاب بکنیم. بالای فونت خود کلیک می‌کنیم. بعد از او دوستان در اینجا میایم در قسمت پایین میخوایم رنگ یک قسمت اون رو تغییر بدیم. در اینجا یک گزینه به نام کالر است، بالای کالر کلیک میکنیم و بعدا در اینجا انواع و اقسام رنگ ها هست، ما میتونیم انتخاب بکنیم. اول ما میخوایم که تمام نام رو نه، فقط قسمت اول نام رو ما رنگش تغییر بدیم. اون رو از اینجا قسمت پایین انتخاب میکنیم. از قسمت مقدار را انتخاب کردم. بعدا در اینجا رنگ سیاه رو ما انتخاب میکنم، بالای اون کلیک میکنم و در اینجا بالای گزینه تیک کلیک میکنیم. بالای گزینه تیک کلیک کردن در اینجا میبینیم که چقدر زیبا به نظر میرسه. یک قسمت اون به رنگ سفید و دیگر قسمت اون به رنگ سرخ. آن را در قسمت جابجا کردیم یا جابجا میکنیم. بعدا دوستان اگر خواسته باشیم که در قسمت پایینی ناممان لینک یوتیوب چینل خود را داشته باشیم یا دکمه سابسکرایب را اگر شما میخواین میتوانین هر چیز را که خواسته باشین نوشته بکنین. به طور مثال من میخوام که یک چیز دیگر را در قسمت پایین نوشته بکنم. در قسمت بالا بالای گزینه علامه جمع کلیک میکنیم. بعدا در اونجا بالای گزینه تکست کلیک میکنیم. بالای این تکست دبل تپ میزنیم تا این قسم باز شود. در اینجا من لینک یوتیوب چینل خود را میخوام نوشته بکنم. شما میتوانین هر چیز را که خواسته باشین، دکمه سابسکرایب را خواسته باشین یا هر چیز دیگر را در اینجا میتوانین نوشته بکنین. زمانی که نوشته کردین بعدا بالای گزینه اوکی کلیک بکنین. بالای گزینه اوکی کلیک کردین دوستان در قسمت متن ما میاد، هر چیزی را که نوشته کردیم در قسمت میاد. این رو کمی کوچک میکنیم و بعدا میخوایم که یک بک‌گراند داشته باشد. دوستان بک‌گراند فعلا رنگ قلم اون سفید است، معلوم نمیشه، میخوایم یک بک‌گراند بدیم به او. در اینجا با این سمت که کمی حرکت بکنیم یک گزینه بک‌گراند داریم. در اینجا بالای آیکن بک‌گراند در قسمت کلیک میکنیم و بعدا در این دکمه رو باید طرف میزنیم فعال شود و در اینجا شما انتخاب بکنین که کدام بک‌گراند رو انتخاب میکنین. از اینجا رنگ های مختلف هست. من بالای سیاه کلیک میکنم، سیاه رو انتخاب میکنم و بعد از او در اینجا قسمت پایین این گزینه رو -2 انتخاب میکنم. گزینه بعدش هم -2 گزینه پایانگی را. بله دوستان بعدا در اینجا بالای گزینه تیک کلیک میکنیم. بالای گزینه تیک کلیک کردیم دوستان حال را میاریم در قسمت پایین جابجا میکنیم. در اینجا در این سمت در این موقعیت ها. بعد از اون دوستان میخوایم که لینک شبکه‌های اجتماعی خود را همچنان داشته باشیم. آیکون‌های شبکه‌های اجتماعی خود را همچنان داشته باشیم. برای اد کردن آنها در قسمت بالا بالای علامه جمع یا پلاس کلیک میکنیم. بعدا در اینجا بالای گزینه فرام گالری کلیک میکنیم. گالری ما باز میشود. باز این رو انتخاب میکنیم. دوستان این لینک اینها در قسمت دیسکریپشن ویدیو هست. در قسمت پایین بالای علامه تیک کلیک میکنیم. بعدا اندازه این رو کوچک میکنیم، خرد میکنیم و در این قسمت ها میاریم جابجا میکنیم. و بعدا در این قسمت ها میاریم دوستان در این قسمت ها جابجا میکنیم این را به این شکل. بعد از اون دوستان میخوایم که در اینجا یک متن دیگه همچنان داشته باشیم. در قسمت پایین بالای گزینه تکست کلیک میکنیم و بعدا در بالای آن دبل تپ کلیک میکنیم. در اینجا نوشته میکنیم. به طور مثال در مقابل آیکن شبکه‌های اجتماعی نوشته میکنیم فالوورز نوشته میکنیم. بعدا در قسمت بالا بالای علامه اوکی کلیک میکنیم. بالای علامه اوکی کلیک کردیم. در اینجا دوستان رنگ این فونت رو تغییر میدیم. در اینجا بالای گزینه کالر کلیک میکنیم و رنگ سیاه رو انتخاب میکنیم. بعدا بالای دکمه اوکی کلیک میکنیم و همچنان در اینجا کمی به این سمت حرکت میکنیم. دوستان یک آیکن دیگه هست به نام استایل. از بالای گزینه استایل کلیک میکنیم. بولد رو انتخاب میکنیم، آیکن اولگی رو. بعدا بالای علامه تیک کلیک میکنیم. باز در اینجا اندازه این رو کوچک میکنیم دوستان. این رو در مقابل آیکن های شبکه‌های اجتماعی خود میاریم، اندازه آن را کوچک میکنیم و در اینجا قرار میدیم. باز در قسمت بالا بالای علامه جمع یا پلاس کلیک میکنیم. در اینجا بالای گزینه فرام گالری کلیک میکنیم. گالری گوشی ما باز میشود دوستان. این بار یک برش است، اون را انتخاب میکنیم.
آن رو انتخاب بالای آن کلیک میکنیم، انتخاب میکنیم. بله، بعدا در قسمت پایین بالای علامه تیک کلیک میکنیم. در اینجا میبینیم که دوستان این رو کمی کوچک میکنیم. رنگ این رو میبینیم که به رنگ سفید است، آیکنکای بر قسمی سفید است. میخوایم رنگ آن رو تغییر بدهیم. برای تغییر رنگ آن در اینجا به سمت چپ میایم در این قسمت و در اینجا بالای آیکن کالر کلیک میکنیم یا رنگ. بعدا بالای دکمه رو به طرف میزنیم و در اینجا میبینیم که رنگ آن تغییر کرد، سرخ شد. بعدا در اینجا بالای علامه تیک کلیک میکنیم. زمانی که بالای علامه تیک کلیک کردیم این رو کمی کوچک میکنیم و در اینجا میاریم در قسمت جابجا میکنیم در اینجا. و حال میخوایم که یک کپی از این داشته باشیم. برای کپی گیری در اینجا کمی به این سمت حرکت میکنیم. دوستان در این زمانی که انتخاب باشه بالای گزینه کپی که کلیک بکنیم، کپی میشه و کپی اون رو میاریم در قسمت چپ در اینجا قرار میدیم. در اینجا میبینیم که دوستان رنگ این سرخ است. میخوایم که رنگ اون رو تغییر بدهیم. برای اینکه رنگ اون رو تغییر بدهیم در اینجا بالای یک آیکن است به نام کراپ است. بالای گزینه آیکن کراپ کلیک میکنیم. بعد از اون یک بار بالای این آیکن تاب میزنیم و بار دوم بالای این آیکن تاب میزنیم. بعدا در اینجا بالای علامه تیک کلیک میکنیم. میبینیم که جهت آن تغییر کرد. حال میخوایم که رنگ آن را تغییر بدهیم. برای تغییر رنگ آن در اینجا میایم در قسمت یک آیکن فولدر رنگ است، بالای این گزینه کلیک میکنیم. بعدا در اینجا رنگ سیاه را انتخاب میکنیم. انواع و اقسام رنگ ها در اینجا هست. رنگ سیاه را انتخاب میکنیم. در اینجا میبینیم که رنگ انتخاب شد. این را در قسمت جابجا میکنیم. دوستان در این سمت جابجا میکنیم. حال بالای آیکن تیک باز کلیک میکنیم. بالای آیکن تیک کلیک کردیم. دوستان تمام تنظیمات رو ما انجام دادیم. حال میخوایم که این رو سیو بکنیم یا ذخیره بکنیم. اول میخوایم که تمام اینها رو مرج بکنیم یا یکجا بکنیم. برای مرج کردن در اینجا بالای این آیکن کلیک میکنیم. بعدا در قسمت پایین بالای این آیکن کلیک میکنیم. بعدا تمام اینها رو تیک میکنیم، از الف تا یا تیک میکنیم و بعدا بالای این آیکن کلیک میکنیم. بالای آن که کلیک کردیم در اینجا بالای گزینه اوکی کلیک میکنیم. بعدا در اینجا بالای این گزینه کلیک میکنیم. تمام اینها مرج شد یا با هم چسبیدن. دوستان اگر خواسته باشین که بک‌گراند اون رو تغییر بدهیم در اینجا بالای این آیکن کلیک میکنیم. بعدا در اینجا بالای گزینه کالر کلیک میکنیم. زمانی که بالای گزینه کالر که کلیک کردیم در اینجا انواع و اقسام رنگ ها است. بالای هر کدوم از اینا که کلیک بکنیم بک‌گراند ما تغییر میکنند. به طور مثال من این بک‌گراند رو میخواهم به این بک‌گراند باشه یا این بک‌گراند رو انتخاب میکنم به این قسم باشد. بعدا در قسمت پایین بالای علامه تیک کلیک میکنیم. بالای علامه تیک که کلیک کردیم بک‌گراند انتخاب شد. حال میخوایم که این را در گالری ما سیو بکنیم یا ذخیره بکنیم. برای سیو کردن یا ذخیره کردن در قسمت بالا بالای این آیکن کلیک میکنیم. بعدا در اینجا بالای گزینه سیو از ایمیج کلیک میکنیم و بعدا در اینجا بالای گزینه کاستوم کلیک میکنیم. کاستوم در اینجا آلترا را گزینه آخرگی را انتخاب میکنیم. بعدا بالای گزینه سیو تو گالری کلیک میکنیم. زمانی گزینه بالای سیو تو گالری کلیک بکنیم در گالری مون سیو میشود. من گالری موبایل خود را باز میکنم. در اینجا بالای فایل منیجر خود کلیک میکنم. بعد از اون در اینجا بالای گزینه پیکچرز کلیک میکنیم. بعدا انواع و اقسام فولدرهایی که در گوشیمون هست باز میشود. در اینجا بالای پیکسل لب فولدری که به نام پیکسل لب است بالای اون کلیک میکنیم. در این قسمت میبینید که سیو شده یا ذخیره شده. دوستان در اینجا میبینید سیو شده یا ذخیره شده. با این طریقه شما میتوانید که چنین یک چینل آرت یا بنر برای کانال یوتیوب خود بسازید. تا ویدیوهای بعدی الله حافظتان.